الو مامان. مریم دخترم، حالت چطوره؟ مامان من الو مامان. مریم دخترم، حالت چطوره؟ مامان من احمد من چی شده؟ تا دید من خوابم اومد اینجا و یواشکی و مخفیانه داشت با گریه و حال زار با مامانش حرف میزد. فوری گیرش انداختم. داشت پیش مامانش ازم شکایت میکرد. چی؟ نه عمه جون، من از کسی شکایتی نمی کردم. فقط وقتی صدای مامانمو شنیدم دروغ نگو. اصلا ازش بپرسید که بدون اجازه من چطور تونسته به مامانش زنگ بزنه. نگاه کنید داره دوباره زنگ میزنه. نگاه کنید، بیاین ببینید. خب که چی احمد جان داره میگه از هیچکی نمیخواست شکایت کنه. دلش خواسته با مامان باباش حرف بزنه. خب زنگ زده، چرا انقدر موضوع رو بزرگ میکنی؟ بده، بذار باهاش حرف بزنه. دخترم بگیر حرف بزن. بذار این دختر حرف بزنه. بگیر عزیز دلم، حرف بزن. بیا. الو سلام مامان. علیک سلام دخترم، حالت چطوره؟ مامان من خوبم. شما حالتون چطوره؟ ما هممون خوبیم عزیزم. تو بگو چرا داشتی گریه میکردی؟ نه مامان، گریه نمی کردم. فقط وقتی صداتون رو شنیدم دلم براتون خیلی تنگ شد. اینجوری نگو دخترم، اونجا دیگه خونه خودته. به اونجا عادت کن. عمت هم که کنارته، درسته؟ خودتو اذیت نکن عزیزم. باشه چشم مامان. عمه چطوره؟ عمم حالش خوبه، خیلی مراقب منه مامان. میتونم با بابا حرف بزنم؟ دخترم بابات نمازش رو خوند و رفت خوابید. من بهش میگم فردا باهات حرف بزنه. الو دیگه خیلی حرف زدی. راستشو به هم بگو. میخواستی چه حرفی بزنی؟ هرچی میخواستم بگم خودت شنیدی دیگه. حرف خاصی نداشتم. چون ما اینجا وایساده بودیم حرفو پیچوندی و نتونستی حرف دلتو بزنی. بگو، حرف بزن. چی میخواستی بهشون بگی؟ هیچی نمیخواستم بگم. به من دروغ نگو. دارم راست میگم، هیچی نمیخواستم بگم. باور کن چیز خاصی نمیخواستم بگم. چیزی نمیگفتم. دروغ میگه. این داره دروغ میگه. دروغگو، هیله‌گر، داره دروغ میگه. دخترم، تو اگه به احمد میگفتی اون خودش زنگ میزد و میذاشت حرف بزنی. ببین دخترم، اگه بین رابطه زن و شوهری دروغ یا شک بیاد، دیگه نمیتونی دل شوهرتو از اون شک از بین ببری. خودت دختر عاقلی هستی. من بعد از اینو میگم که از عقلت استفاده کنی و دوباره همچین اشتباهی رو نکنی. این چه بدبختیه. دیگه نصف شبم نمیذاره نفس راحت بکشی. واقعا کی؟ برو استراحت کن. زود باش.
باشه ممنون. ای وای مریم، حالت خوبه؟ رو به راهی؟ آره من حالم خوبه. تو که تب داری. وقتی حالت بده چرا سر کار اومدی؟ نباید میومدی دیگه. من با مدیر حرف میزنم، تو برو خونه استراحت کن. نه سالما، نه من نمیتونم خونه برم. باشه عزیزم، حداقل دکتر که میتونی بری. من پول همرام نیست. چکاپمون رایگانه، ما بیمه داریم. برو اتاق کارمندا بشین، به دکتر میگم بیاد. باشه؟ انقدر بیخیال دختری احمق. این همه وقت داشت اما لباسا رو نرفته جمع کنه. اتو زدنه که ولش کن. اگه اینا رو جمع میکرد قیامت میشد. توبه، نفسم گرفت. ای وای شانس ندارم که. از اولم شانس نداشتم. یه ذره که بهش رو میدم رو سرم سوار میشه. همه این بدبختی ها همه‌شون رو تقدیر من نوشتن. مامان جان آروم باشین، بسپارینش به من، خودم لباسا رو تا میزنم. میگم مامان داداش کجاست؟ کجا باید باشه؟ بیچاره در به در دنبال سرمد میگرده. درگیر پیدا کردنشه، درگیر اون دوستشه، درگیر پول در آوردن دیگه. تو به خاطر درست امروز تعطیل کردی؟ درس خوندن تموم شد؟ راستش مامان من واسه این امروز نرفتم که پیشتون بشینم و بتونم باهاتون تنهایی حرف بزنم. چه مشکلی پیش اومده؟ نه مامان، چرا باید مشکلی باشه؟ خدا نکنه. خب موضوع چیه دخترم؟ راستش یه پسر است به اسم وحید. خیلی وقت منو دوست داره. میخواد بیاد خونمون ازم خواستگاری کنه. کیه؟ کجا زندگی میکنه؟ و تو کجا دیدیش؟ این که کجا دیدمشو ولش کنین دیگه. تو تقدیر هم بوده، با هم روبرو شده. کار خیلی خوبی هم داره، پاکستانی هم هست. به هر حال من توی این مسئله نمیتونم کمکت کنم. داداشتون رو میبینه و تصمیم آخر رو میگیره. خودت که میدونی تو مسئله تو اون خیلی حساس و دقیقه. مامان جون واسه همین اول دارم با شما حرف میزنم که اول شما با داداش حرف بزنین، بعد داداش با اون خوب حرف بزنه. میدونین که زود عصبانی میشه. واسه همین میگم این لباسا رو من تا میزنم، شما برین استراحت کنین. اصلا میرم تو اتاق اینا رو تا میزنم. دکتر گفته باید استراحت کنی. برای 3 روز باید مرخصی بگیری. به شوهرت زنگ بزن و بگو بیاد ببرتت خونه. اون نمیاد. ها؟ چرا نمیاد؟ مشکلی هست؟ نه هیچ مشکلی نداریم. احتمالاً سرش شلوغه، توی شرکت کار میکنه. شوهرت چی کار میکنه؟ تجارت داره، کارش خیلی خوبه. وقتی کارش انقدر که میگی خوبه، پس چه دلیلی داره که اینجا کار کنی؟ خب من اصرار کردم، اونم به هم اجازه داد. شوهرت دوست داره؟ خیلی زیاد. خوبه، تو برو داخل استراحت کن، من با مدیر حرف میزنم. سلما ممنونم.
من میدونم که مهلت هم تموم شده، اما واسه این مزاحمت شدم که یه چند روز دیگه هم به مهلت بدی. به موقع پولمو به هم برگردونی آقا جمال. خب چند روز دیگه مهلت میخوای آقا جمال؟ فعلا که یه هفته 10 روز دیگه. باشه 15 روز دیگه بهت مهلت میدم. خیلی خیلی ازتون ممنونم. اما امیدوارم به موقع پولمو به هم برگردونی آقا جمال. انشالله همه تلاشمو میکنم. مامان میگه که شام امشبو با ما بخوری. من از الان استرس دارم. یعنی چی؟ چرا استرس داری؟ نکنه به من دروغ گفتی؟ مگه دیوونم؟ این دلیلش نیست. پس دلیلش چیه؟ ای بابا، خب اولین بار خونه یه دختر میرم خواستگاری، اونم تنها. معلومه که استرس داره. ای بابا تو چرا اینقدر استرس میگیری؟ من اونجا حواسم بهت هست. و مسئله دیگه اینه که برای اولین بار داری خونه یه دختر خواستگاری میری. پس این یادت باشه که قراره برای اولین و آخرین بار توی زندگیت خواستگاری بری. منظورمو فهمیدی؟ داری حسودی میکنی؟ نه خیر آقا. اگه بازم با آبجی حرف نزنی 15 روز دیگه هم با یه چشم به هم زدن میگذری. آره راست میگی. در هر صورت باید باهاش حرف بزنم. اگه تو بخوای من میتونم با آبجی حرف بزنم. وقتی شرایطو بهش بگم بدون وقت تلف کردن پولو میفرسته. نه خیر ریحانه، به نظر درست نمیاد. من نمیخوام که میونه خواهر برادریمونو به هم بزنم. بالاخره باید زنگ بزنم. من امشب حتما دیگه بهش زنگ میزنم. تو با مریم حرف زدی؟ چی میگفت؟ یه ذره غمگین بود. نصیحتش کردی؟ آره من نصیحتش کردم، اما تا وقتی سرگرم بچه نشه خیلی دلتنگ خانواده پدرش میشه. هر چی صلاح خدا باشه. فرح امروز صبحونه خورد یا گرسنه رفت کالج؟ صبحونه‌شو خورد. خب مامان پسر کی هست؟ چی کار میکنه؟ کجا زندگی میکنه؟ این چیزا رو... آره پسرم واسه همین صدای زدم. وقتی بیاد خودت ببینیش و باهاش حرف بزن. خب امروز میاد؟ آره خودش میخواست عصر بیاد ولی من گفتم نمیخواد، یا واسه شام بیا. کار خوبی کردی. آره خیلی خوبه. اما بذار حاج خانومت بیاد شام درست کنه، اون وقت مهمون میاد. راستی چرا هنوز نیومده؟ تا الان باید میومد خونه. آره هر روز که این ساعت میومد. امروز نمیدونم چرا دیر کرده. چرا نیومده؟ کجا مونده؟ من الان به مدیرش زنگ میزنم. آره زنگ بزن خبر بگیر. الو مبشر، من احمد هستم. آره خوبم. میخواستم بپرسم که شیفت کاری عصرتون تا کی تمام میشه؟ چی؟ درسته. خداحافظ. چی گفت؟ این که گفت 1 ساعت شیفتش تموم شده. از اونجا تا خونه نیم ساعت راهه. تا الان باید این دختره میومد.
چی؟ گوشی رو ول کن، برو دنبالش بگرد ببین کجاست این دختره. آخه کجا رفته؟ کجا برم؟ کجا؟ از کی برم بپرسم؟ همین الان جلوی خودتون حرف زدم. شیفت کاریش تموم شده، همه کارمندا رفتن خونه‌شون. من نمیفهمم. نکنه اتفاقی براش افتاده باشه پسر؟ نه هیچ اتفاقی نیفتاده. پس کجاست؟ مرده؟ کجا رفته دیگه؟ اوف. نکنه فرار کرده. مامان، نکنه مریم فرار کرده. آره فرار. برو ببین پاسپورتش هست. برو ببین دیگه پاسپورتش چک کن. چه بدبختی. امروز باید این اتفاق می افتاد. ببین جمال داره زنگ میزنه. نه الان وقتش نیست. جوابشو نده، قطعش کن. آره قطع میکنم. این دختر الان کجاست؟ خدا رو شکر. پاسپورتش هست؟ خدا رو شکر پاکستان نرفته. هنوز همینجاست. فقط اگه گیرش بیارم ببینم این کجاست، از موهاش میگیرم و کشون میارمش خونه. این دختر ما رو اصلا راحت نمیذاره. احمد فقط پیداش کن. احمد مراقب باش پسر، اشتباهی نکنی. خدایا این دختر کجا رفته؟ الو سنا، همه چی خوبه؟ آره همه چی خوبه. وحید داری چی کار میکنی؟ من خوبم دیگه، حاضر شدم، داشتم حرکت میکردم. راستش وحید جان داداشم خونه نیست. همین که خونه برگرده من بهت زنگ میزنم، اون وقت میتونی بیای. درسته. راستی یه سوال، اولین باره دارم میام اونجا، چیزی بیارم یا دست خالی بیام؟ خب اولین باره که خونمون میای، اگه چیزی بیاری خیلی خوب به نظر میرسه. یه کیک شیرینی. درسته، بعدم میبینمت. سلام. تا الان کجا بودی؟ تو مترو خوابم برد. اصلا نفهمیدم. ایستگاه رو رد کردم. خوابت برد؟ این روزا خوابت زیاد شده آره؟ احمد الان موقع جنگ و دعوا نیست. تو برو آشپزخونه مواد غذایی آوردم، یه غذای خوشمزه و خوش‌طعم درست کن، مهمون داره میاد. زود باش، عجله کن، زود باش. مگه نمیشنوی؟ نشنیدی مامان چی گفت؟ بچم برو غذا تو درست کن، اینا رو بذار اینجا، برو داخل، برو تو دیگه، برو.
امیدوارم خیر باشه. نه آبجی گوشیشو جواب میده نه احمد. شماره مریمم که نداری. آخه تو که همین دیشب باهاش حرف زدی. ممکن است شماره خودش زنگ زده باشه. نه، از گوشی احمد زنگ زده بود. خب شماره مریمو میگرفتی ازش، بهش میگفتی شماره تو بده. اصلا حواسم نبود. دفعه دیگه زنگ بزنه حتما شماره‌ش ازش میگیری. دیگه نیازی نیست. خودم ازش شماره‌شو میخوام. این موضوع خیلی مهمه. خودت میدونی به شماره‌اش نیاز داری. ای بابا، اینجا چه خبره؟ خبری نیست دخترم. من حس کردم یکی داره از یکی عصبانی میشه. بابا، شما داشتید عصبانی میشدید مگه نه؟ نه خیر دخترم. اینو ببینید، من براتون یه سمبوسه خوشمزه درست کردم. خب امتحان کن بابا جون. امتحان میکنم دخترم، بذاری زمین. چی شده بابا؟ چند روزه که دارم میبینم شما دوتا نگران به نظر میرسین. نکنه مشکلی پیش اومده؟ خیر دخترم، هیچ مشکلی نیست. با مریم تونستید حرف بزنید؟ ببینم اون که حالش خوبه مگه؟ آره، مامانت باش حرف زده. اون خوشحاله، حالش هم خیلی خوبه. بله که اینطوره. خب از این سمبوسه لذت ببر تا من برات چای بیارم. باشه عزیزم. بیا مامان. خب یعنی تقریبا 10 ساله که اینجایی. بله. خب کاری که میکنی دائمیه یا موقتیه؟ خب خدا رو شکر کارم دائمیه. در ضمن از کدوم شهر پاکستانی؟ از شهر لاهور. و فامیل و آشنا چی؟ خب فامیلای دور دارم، ولی از وقتی اومدم باشون در ارتباط نبودم. بعد از ازدواج که تصمیم نداری بری پاکستان مگه نه؟ نه خیر. وقتی اونجا کسی رو ندارم خب چی کار دارم بخوام برم؟ اوضاع ما هم قبلا خیلی خیلی خوب بود، اما نمیدونم چی شد که ما هم ورشکست شدیم. خواهر من عادت داره یه زندگی آروم و مرفه داشته باشه. شما اصلا نگران نباشین. تو خونه من سنا هیچ گونه اذیت و ناراحتی نخواهد داشت. من همه جوره مراقب سنا هستم. داشتی میگفتی که خونه گرفتی آره؟ بله. باشه، تبریک میگم. فردا هر وقت فرصت داشتی یه پیام بده که بیام خونت. چشم حتما. عمه من میزو حاضر کنم. نه سلامی، نه علیکی. با وحید آشنا شو. سلام آقا. علیک سلام، حالتون چطوره؟ من خوبم، بفرمایید بشینید. آره دخترم، برو میزو حاضر کن. نه خیلی خاله، نیازی نیست زحمت بکشید. کم کم میخواستم برم. مگه میشه بدون خوردن شام از خونمون بری؟ برو مریم، میزو حاضر کن. آره داداش، بدون شام که نمیشه بری. چندین بار زنگ زدم، هیچ کس تلفنشو جواب نمیده. نه آبجی جواب میده نه احمد. داداش جمال، آخرین بار کی با آبجی مسعود حرف زدید؟ یه هفته پیش. آبجی خیلی ناراحت بود، خیلی صداش غمگین بود، همش حرفای مایوس کننده میزد. عرفان پسرم، بله. تو به احمد زنگ بزن و بپرس، شاید شرایطشونو به تو بگه. خاله من بهش زنگ زده بودم اما اون گوشیشو جواب نداد. انشاءالله خداوند به آبجی سلامتی بده. خیلی از بابتشون دلواپسم.
پسر خیلی خوبی به نظر میرسید مگه نه؟ پسر خوبیه، کار خوبی هم داره، حقوق و ایناش هم که خوبه. آره من که میگم فوراً بله رو بگیم و تاریخ عروسی رو مشخص کنیم بره پی کارش. مامان شما چتون شده؟ انقدر زود؟ نه خیر، اول من میرم خونش رو میبینم بعدش تصمیم میگیرم. اگه گفتی من از چی خوشم اومد ها؟ این که دردسر مادر شوهر و خواهر شوهر نیست. دختر من راحت زندگیشو میگذرونه. آره قطعا همینطوره. این دایی چش شده؟ همش داره پشت سر هم بهم زنگ میزنه. که منم این دردسر رو دارم، به منم پشت سر هم زنگ میزنه. چیکار کنم؟ من چیکار کنم؟ وایسا بهش بگو مامانم بیمارستانه. چی؟ آره زنگ بزن و بعدش سریع قطعش کن. هرچی شما بگی. احمده؟ الو احمد؟ سلام علیکم دایی جون. ببخشید نتونستم تماس بگیرم، فکر کنم کارم داشتین. جانم بفرمایید. آره پسرم، نه هیچ اشکالی نداره، من درکت میکنم. آبجی چطوره؟ الان حالش خوبه؟ دایی مامانم حالش یهویی خیلی بد شد، واسه همین بردیمش بیمارستان، بستریش کردیم. خدا رحم کنه. آره دایی جون، من الانم واسه یه کار مهم اومدم خونه، خیلی عجله دارم، باید سریع برم بیمارستان. باشه پسرم. مریم کجاست؟ میتونم باهاش حرف بزنم؟ دایی مریم و سنا هر دوتاشون پیش مامانن، فقط برای مامان دعا کنید سلامتیشو به دست بیاره. احمد ما که همیشه دعا میکنیم پسرم. ببین اگه تو سرت شلوغ شماره مریمو بده خودم بهش زنگ میزنم. بله شمارهشو میدم، الان براتون توی پیام میفرستم. باشه خب دیگه قطع میکنم. از بیمارستان دارن زنگ میزنن، من سریع باید برم اونجا، بهتون زنگ میزنم دایی جون. خداحافظ. همون چیزی شد که میترسیدم. آبجی توی بیمارستانه و حالش هم خیلی بده. یه بدبختی جدید پیدا شد، میگن شماره مریم رو بده. خب بپیچونشون، بالاخره خودشون فراموش میکنن. وقتی محل ندی دیگه پیشو نمیگیرن. اون داداش شماست، آدمی نیست که راحت فراموش کنه. به نظرم اصلا باید شمارم رو عوض کنم. ببین احمد، فعلا برو تو اتاقت، من خیلی خستم و میخوام استراحت کنم. بعدن در این مورد حرف میزنیم. باشه؟ زود باش برو، زود باش پاشو. ای وای آخ آی مریم، این اتاقو چرا به این وضع انداختی؟ مریم چی؟ اتاقو چرا به این وضع انداختی؟ تو چت شده؟ از بعد از ظهر تب شدیدی دارم. تب داری؟ چی شده ببینمت؟ تو چرا اینقدر تب کردی؟ امروز منو بردن دکتر کنار دارو 3 روز مرخصی هم بهم تجویز کرد. چی؟ 3 روز مرخصی؟ نه لازم نیست مرخصی بگیری. احمد من انرژی ندارم فردا برم سر کار. یه ذره شجاعت داشته باش، نمیتونی مرخصی بگیری. اگه مرخصی بگیری از حقوقت کم میشه. احمد من خیلی سردرد و بدن درد دارم. خب دارو بخور، داروهای اینجا خیلی موثره. وایسا من به دارو میدم. آب میخوای؟ من میرم آب بیارم، تو این قرصا رو بگیر. این قرصا رو بخوری حالت خوب میشه. بیا بخور. تو یه کاری کن، الان دراز بکش، استراحت کن، من سرت مساج میدم.
آره دختر دایی واقعیمه. خب معلومه دیگه دختر خوبیه. راستشو بخوای من حس کردم که حالش خوب نیست. نه خیر وحید، حالش کاملا خوب بود. آها، من حس کردم انگار تب داره، یا اینکه انگار خیلی گریه کرده باشه. اون که همیشه در حال گریه کردنه. چرا؟ نمیدونم، شاید از اینجا خوشش نیومده، شاید هم دلتنگ خانواده‌شه. خب چرا تلفنی حرف نمیزنه؟ با اسکایپ یا تلفنی که حرف میزنه. خودت هم امشب دیدی مامان خیلی دوستش داره و مراقبشه. خودش هم باید اینو بفهمه که بعد ازدواج دخترها باید حواسشون به خانواده شوهرشون باشه. به هر حال این حرفا رو ول کن، ما راجع به خودمون حرف بزنیم. خیلی خوب دختر خوب باشه. حالا بگو بعد از رفتن من خانوادت به چی گفتن؟ در ضمن فردا داداشت کی میاد؟ آره داداش یه ذره قانع شده به نظر میرسید، اما مامان خیلی خوشحال بود و داداش گفت که فردا ساعتای